اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له وهادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز بسیار گرامی و قدردان اسلامی، روز شریف جمعه را از برای یکایک شما تبریک و تهنیت میگویم. خداوند به شرافت این روز سعید اسلام عزیز قوت ببخشد. آمین. هفته گذشته ما با شما درباره احادیث محتج به صحبت بکردیم. در حدیث حسن لنفسه اومدیم و یک حدیث هم، یک قسم از اما حدیث از براتو بیان ساختم برای آنکه یک بار دیگر تاکید شود و تکرار شود. باز ذکر میکنیم که حدیث حسن دو قسم می شود: حسن لنفسه و حسن لغیره. حدیث حسن لنفسه چی نوع حدیث رو میگویند؟ علمای علم حدیث قاعده شواز کردند: هو الحدیث الذي رواه عدل خفیف الضبط عن مثله بدون انقطاع من غیر شذوذ ولا علت قادحه. یعنی حدیث حسن لنفسه حدیث را میگویند که آن را یک شخص عدل، درباره عدل با شما گپ زده بودیم، و خفیف الضبط یعنی که قوه حافظش ضعیف، قوه حافظش قوی نیست. اگر قوه حافظش قوی باشه صحیح میشود. به انقطاع، به قطع شدن، یعنی به افتیدن یک نفر از راویای حدیث، بدون شذوذ، یعنی حدیثی که این شخص روایت میکند به حدیثی از خودش قویتر مخالفت نداشته باشد، و به یگان علت قادحه، به یگان علتی که در حدیث یگان تأثیر میرسانده باشد، یعنی قیمت و بهای حدیث هم میکاسته باشد، در او وجود نباشد، مثل تدلیس و امثاله. پس چنین حدیثی حسن لنفسه میگفتند. و یک حدیث براتو مثال آوردیم، حدیثی را که امام ترمذی در جامع السنن خویش از طریق احمد ابن محمد ابن موسی و عبدالله ابن مبارک و عبدالله ابن لهیعه و قیس ابن حجاج و خنش ابن عبدالله صنعانی از حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما روایت کردند. در اسناد حدیث ببینید اتصال است، یگان تاش نه افتیده است، هر کس از شیخ خودش روایت کرده است. اما در حفظ راوی ها در مسئله همه عبدالله ابن لهیعه گفتیم که بین علمای جرح تعدیل اختلاف است. بعضی ها میگن عبدالله ابن لهیعه که یک زمان قاضی مصر بود حافظش قوی نبود، در روایت ها بعضا به خطاها راه میداد. از همین خاطر روایتی که از عبدالله ابن لهیعه روایت شده است او هیچ وقت به درجه صحت برداشته نمی شود، حسن است. از عبدالله ابن عباس روایت کردن همین سلسله رجال که عبدالله ابن عباس گفت: کنت خلف النبی صلی الله علیه و سلم یوما. باره میگوید همراه در پشت پیغمبر صلی الله علیه و سلم ایستاده بودم. فقال: یا غلام انی اعلمک کلمات. گفت ای جوان، پسر جوان بود حضرت عبدالله ابن عباس، نه به بلاغت رسیده بود. گفت من بعضی چیزا را برای تعلیم میدهم، گوش کن. احفظ الله یحفظک، محافظت کن خدا را تا اینکه در محافظت خدا باشی. احفظ الله تجده تجاهک، خدا را حفظ کن، همیشه در قلب داشته باش، در یاد داشته باش، به زبان ذکرش کن، از عبادت خدا اجتناب نورز. هر کجا که رفتی
خداوند در پیش روی خود میبینی، همه جا خداوند همراهت است. در این مسئله شرح توضیح های زیاد دادیم. اذا سألت فاسأل الله و اذا استعنت فاستعن بالله. وقتی سوال کردی، چیزی را پرسیدی، از خدا بپرس. چیزی میطلبی از خدای بزرگ بطلب. و اگر کمک میخواهی فقط و فقط از خدا کمک خواه. واقعا از غیر خدا کمک خواستن جهالت است، نادانی است، بی عقلی و بی سوادی است. افسوس صد افسوس که همین درد بی دوا، یعنی درد جهل در جامعه ما هم هست. مردای زیادی هستند که به همین درد مبتلا هستند. از غیر خدا مراد میطلبند، از قبر مراد میطلبند، از پیر مراد میطلبند. ببینه حضرت چی تاکید کرد؟ برا سوال میکنی از خدا سوال کن. حتی چیزی اگر میطلبی از خدا بطلب. و اگر کمک میخواهی فقط از خدا کمک بخواه. حضرت شیخ عطار نیشاپوری یک قصه آورده است در منطقه طیر خویش. این از اسرائیلیات است، یعنی همون قسمتش که به حضرت موسی داخل دارد از اسرائیلیات است و در بعضی کتب تفاسیر نیز آمده است. انشاءالله حالی در ضمن بعد براتون بیان میکنم. ابتدای قصه چنین شروع میکند شیخ عطار که صوفی میرفت در بغداد زود، در میان راه آواز شنود. اون یکی گفت انگبین دارم بسه، می فروشم سخت ارزان، کو کسی؟ یک شیخ صوفی سحری بر وقت بعد نماز بامداد به چی کار میرفته است در شهر بغداد، ناخست یک صدا میشنوه. یک عسل فروش آمده است سحری روز، صدا زده است که مردم عسل ارزان ده بیا، کو خریداری؟ نه ارزان میتم. صوفی گرسنه بود، وقتی نام عسلش شنید دیگه دهنش آب کشید. نزدش آمد شیخ صوفی گفت ای مردی صبور، میدهی چیزی به هیچه؟ گفت دور، تو مگر دیوانه ای بلحواس؟ کس به هیچه کی دیه چیزی به کس؟ اومد گفت شیخ من پول ندارم، اگر جوان مردی کنی و یک قشقک بتی همه دهن ما تر کنم انشاءالله اجر ثوابش میگیری. گفت گم شوی پیشم، تو دیوانه ای هشاری، در کجا دیده که بی پول اصلت بتن؟ کس به هیچ کی دیه چیزی به کس؟ حاطف گفتش که صوفی درای، یک دکان زان سوکی هستی برترای، تا به هیچ ما همه چیز دهیم، ور دیگر خواهی بسه نیز دهیم. نخواست یک صدا شنید، صدایی را که گوینده ش نمیبینی حاطف میگویند. یک صدای حاطفی را شنید که صوفی جوان مرد، آخی تو به خاطر عبادت خدا از تنعم دنیا رو تفتی، فقط به عبادت خدا مشغولی. تو نخواه از یک بنده، از یک مخلوقی که محتاج به همون پول اصلش هست تو طلب کنی؟ یک دکان زین جا که هستی برترای، ببرای بازار دوری مسجد بدرو، از من طلب کن، به هیچی میتمد. این خدای مهربان و نازنین به هیچی میتد. هست دریاهای فضلش بیدریغ، در بری او جرمها چر اشک میخ. دریاهای فضل رحمت خدا جوش زده میروند. در مقابل این فضل رحمت خدا، این دریای بیدریغ رحمت خدا، گناه بنده مثل یک قطره باران است، مثل یک قطره شبنم است. رحمتی او بین که با پیغمبر در عتاب آمد برای کافر. این رحمت خدا را شما معاینه کنید که با یک پیغمبر اولوالعزم و بزرگ خودش از برای یک کافر عتاب کرده است. حق تعالی گفت قارون زار زار خواند ای موسی تو را 70 بار، تو ندادی هیچ بار او را جواب. گر بزاری یک رحم کردی خطاب، شاخ شرک از جان او برکندمه، خلعت دین بر سرش افکندمه.
امام قرطبی در تفسیر معروفش روایت میکند، یک روایت اسرائیلی را که خداوند وحی فرستاد به حضرت موسی، گفت یا موسی استغاث بک عبادی فلم ترحمهم. ای موسی گفت بعضی از بندگان من از تو کمک خواستن، به سوی تو دست امید دراز کردن، تو رحم نکردی، تو به جانشون رحم نکردی. و عزتی و جلالی لو انهم دعونی لوجدونی قریبا مجیبا. قسم به عزت جلالم گفت اگر او جوانمرد او خانه سوخته کافر قارون یا موسی نمیگفت یا الله میگفت نجاتش میدادم. تو ندادی هیچ بار او را جواب. 70 بار یا موسی گفت، خاکسارش سر فرو بردی به خاک. واقعا خوبش کرد خداوند در همون زیر زمین کشید بردش. این پروردگار بسیار مهربان ای، بسیار رحیم ای، بسیار غفور ای. همون یا الله گفتن ما هم به عنایت خدا ای، به هدایت خدا ای. خدای تعالی بعضی بنده هاش از همون عنایت از هدایتش محروم میگردونه، از جمله همین کثافت قارون. ببینه جای آن که یا الله بگه یا موسی گفت، حضرت موسی هم ترحمش نکرد. مخلوق ترحم نمیکنه در زیر خاک. بعضی ها را همون جاشو زیر خاکه، بعضی خاک پناه ها را. خداوندی مهربان ببینه که مهلت شو میته، وقت شو میته که شاید همین به خود بیایه، شاید توبه کنه. اما افسوس صد افسوس که بعضی ها از این وقت دادن پروردگار دیگر خلاصه ها میبرورن، با تا چند بیشتر و زیادتر در همون کفر در نفاق خودشو غوطور شدن میگیرن. گر تو او را آفریده بودیه در عذابش آرمیده بودیه. خداوند حضرت موسی را میگه که اگر تو قارون خلق میکردی پسرت میشید، در عذابی همون طاقت کرده میتونستی. آن که بر بی رحمتان رحمت کند، اهل نعمت را اهل رحمت را ولی نعمت کند. خدایی که بر بی رحمتان رحمت میکند، اهل رحمت ولی نعمت میکند. پس اذا سألت فاسأل الله، اگر سوال میکنی از خدا بکن. و اذا استعنت فاستعن بالله، اگر کمک هم میخواهی فقط از خدا کمک بخواه. افسوس صد افسوس، پیش مزار میروند، در هر یک درختی مزار میبینی صدها رشته ها گره زدگی، بندها بستگی، از درخت از مرده و از مزار مراد میطلبند، کمک میخواهند. یا اللهی بزرگ، و رفتی مزار ساز کردی، تو قرآن بخون بر روح او ببخش که فایده و منفعت ببره. نخود تو حالی هم از مرده کمک بخواهی. او بزرگا خدمت کردن، دین عزیز مبارک مثل یک آتش پاره در کف دست گرفته و به ما و شما آوردن رساندن. امروز او بیچاره خود به امیدن که یک شخص مسلمان در حقش دعا کنه، دعای خیر کنه، یک کف دعا را از اونا دریغ نداره. حالی ما امروز طلب میکنیم. تا چند به زیارت مقابر عمرت گذرانی ای فسرده؟ یک گربه زنده پیش عارف بهتر ز 1000 شیر مرده. بس از گربه پرستی، بس کنه دیگه گربه پرستی را از برای خدا. برای اهل سنت و الجماعت نمیزیبه. در مسجد حضرت مولانا میروند، در یک مسجد نازنین زیبا، جای آن که 2 رکعت نماز بخونن، در گرد قبر طواف میکنن. نمیدونم با چی کارهای ابلهانه مشغول هستند. و متاسفانه بعضی ها از خدا نه، از درومت میترسن یا یگان علت دیگه دارن. بجای آن که مردم منع کنن، برعکس کسایی را که نصیحت شو کنن با بازشو میدارن که کاردار نشه. هر کاری خیر، هر عمل خیر تا زمان به خاطر خدا انجام داده می شود، خدا صاحب او کار را نگه می داره، محافظتش میکنه و زیان و گزند کسی به او نمی رسد. اما به خاطر دنیا شد وای به حالش که او کثافت از یک رشته می ترسه، از یک بند تناب می ترسه، از یک درخت می ترسه، سخنش هم اثر نمیکنه دیگه.
ها طمع داره، بگذار همون رشته را در درخت چنار ببنده و بیاره 10 سوم کیسه بدوزه، ای سرت مانه او 10 سومت بگه در پیش خدا مسئول جواب میگوی. من کسایی را در نظر دارم که مسئولیت دارن برای پند نصیحتی مردم، اما افسوس صد افسوس که برای همون 10 سوم و 20 سوم از بحر شریعت میگذرن. حضرت امام غزالی در احیاء العلوم روایت میکند، یک قصه آورده است از بنی اسرائیل. یک عابد بود میگه در زمان قبل از اسلام زندگی میکرد از بنی اسرائیل، بسیار خداجو و خداپرست بود. یک روز آمدن نزدش شکایت کردن، گفتن تو درخت داری نداری؟ این مردم محله و دهه شما یک درخت انتخاب کردین، پیش همون درخت میروند، درخت زیارت میکنن، در شاخ درخت بند میبندن، از درخت مراد میطلبن. به غضب اومد، تبر گرفته روانه شد، گفت میرم درخت از ریشه و برش میکنم میپرتم. این مردم مشرک شدستیان، درخت پرست شدستیان. در راه می اومد که شیطان از سری راهش برآمد به صورت یک مرد پهلوان غضبناک. کجا میرای؟ گفت میرم همون درخت از ریشه و بونش برکنم. گفت با او درخت چیکار داری؟ همون عابدی اخته کن، چیکار داری تو با او درخت؟ نامعقول کردی نمیمونم. هردش با شیطان در افت غلطیدن، دست به گریبان شدن، به خاطر خدا خسته بود. شیطان برداشت تاری سر کرد، در زمین فرو کوفتش، در بالای سینه شیشت. تو ملعون، گفت سری رای من گرفته میتونی؟ میرم درخت چپگردون میکنم. شیطان گفت یک مصلحت دارم، اگر قبول داشته باشی انشالله هر دمو با یک گپ بیاییم، همین جنجال و نزاع هم از بین بخیزه، هم به فایده و منفعتی تو است، هم به فایده و منفعتی دین، هم برای مردم فایده دارد. گفت گپ زن. گفت ای همون درخت بریدم با تو چی فایده؟ اینا درخت همی بری، با این مردم نادانی بی سواد با میروان یک درخت دیگر هم تری انتخاب میکنن. تا همه درخت های روی دنیا رو چپا کرده میتونی اخی؟ از او بیا گپی مرا قبول که هر روز 3 دینار هدیت میکنم. همین 3 دینار را در راه خدا نفقه کن، طالب علم را دستگیری کن، یک مسجد نازنین خشرو بساز. 3 دینار هم خیلی پولای. انا از این فایده و منفعت بیشتر میرسه از اینکه تو برای یک درخت چپگردان کنی. 3 دینار طلایی را برآور در دستش داد، طلا را دید دلش گم زد. هر کی هست از فقیه و پیر مرید، هر کی هست از فقیه و پیر و مرید، یا زبان آوران پاک دهن، چون به دنیای دون فرود آمد، به عسل در بیماند پای مگس. هر کی هست از فقیه و پیر و مرید، یا زبان آوران پاک نفس، چون به دنیای دون فرود آمد، به عسل در بیماند پای مگس. قبول کرد، گشت اومد. 2 روز دیگر هم 3 دینار آورد دادش. بعد دیگه دادن بس کرد، دیگه ندادش. روزی 4م دید که دینار نیست، با همون تبر گرفته روانه شد. در راه آمد که شیطان سری راهش گرفت، به یک غضب، به یک سیاست. کجا میرای؟ گفت میرم هم درخت چپا میکنم. گفت نامعقول کردی، درخت به صاحبیت چپش میکنی؟ خالتا میکنم. خیال همون 4 روز پیشینه کرد، دست انداخت از گریبان شیطان گرفت که همین تاری سر کرد، برداشت عابد ازد و تخته پشت هوش سرش کن. حیران شد، گفت سببش چی است که من 4 روز پیش 2 بار ترا پیش غلطوندم، امروز زورم به نرسید؟ گفت 4 روز پیش تو به خاطر خدا خستی، غضب به خاطر خدا کرده بودی، از همین خاطر شیطان دیگه سری رایت را گرفته نمیتونست، همون شیطان من هستم. گفت امروز تو به خاطر 3 دینار اومدی، به خاطر خدا نه اومدی، هیچ وقت زورت نمیرسه. اذا استعنت فاستعین بالله، اگر کمک میخواهی از خدا کمک بخواه. بس است برادرای عزیز. تو به حال متاسفانه ایجا میخیزند یا پیرم یا علی
ای مردم ما اهل سنت و الجماعه ایم، از الله کمک بخواه یا الله مدد بگو. ما مسلمان ایم الحمدلله. ببینه پیغمبر بزرگ ما را تاکید داره، امر کرده است اذا سألت فاسأل الله و اذا استعنت فاستعن بالله. خداوند ما و شما را در فاتحه تعلیم داد، در سوره فاتحه ایاک نعبد و ایاک نستعین، خواستر عبادت میکنیم و فقط از تو کمک میخواهیم، از غیر تو نمیخواهیم. بعدا حضرت صلی الله علیه و سلم در ادامه حدیث به عبدالله ابن عباس پسرعمکش نصیحت کرد، گفت واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعك بشيء لم ينفعك الا بشيء قد كتبه الله لك. آگاه باش، گفت ای عبدالله، اگر تمام مردم عالم همه جمع شوند، یک جای شوند که برایت یک فایده و منفعت برسونند، همون مقدار فایده به تو میرسد که خداوند در نامه اعمالت ثبت کرده است، از اون زیاد به تو نمیرسد. و این اجتمعوا على ان يضرك بشيء لم يضرك الا بشيء قد كتبه الله عليك. اگر تمام مردم عالم همه جمع بیایند که به تو یگان زیان و ضرر برسونند، فقط همون مقدار زیان و ضرر به تو رسانده میتونند که خداوند در نامه اعمالت نوشته است، از او زیاد ضرر رسونده نمیتونند. نترس. هشام ابن عبدالملک پادشاه بنی امیه، یکی از پادشاهای بسیار قوی است، پسر عبدالملک ابن مروان، با خاطر زیارت خانه خدا به مکه مکرمه اومد. امر کرد به وزراش، گفت ائتونی برجل من الصحابه، یکی از صحابه پیغمبر صلی الله علیه و سلم پیدا کنید، نزد من بیارید، صحبت کند، از زمان پیغمبر حدیث های پیغمبر از زبانش بشنویم. گفتن یا امیر المؤمنین ما تو. ای امیر المؤمنین گفتن نیستن دیگه، صحابه نمونده است، صحابه همه دنیا را دیگه بدرود گفته و رفتن، به رحمت خدا رسیدن. گفت فمن التابعین، مادام که از صحابه ها نباشد، از میان تابعین یک عالمه اختیار کنه. تابعین کسایی را میگن که صحبت شاگردی صحابه ها به اونا میسر شده است. یک نفر از کبار تابعین حضرت طاووس یمانی را پیدا کردن، گفتن امیر المؤمنین هشام ابن عبدالملک را به حضورش دعوت کرده است. آمد حضرت، آمد، وقتی که نزد پادشاه می‌آمد کفش را کشید. در حضور پادشاه کفش نمی‌کشیدن، ممکنه به جنایت بکشیدن کفش. بعضیا پاش شستگی است، بعضیا ناشسته است، در طول روز پاها عرق می‌کرد، از همین خاطر ممکنه بود که شخص کفش بکشه و بعد پیش پادشاه بدروید. ای حضرت کفش را کشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته گفت. امیر المؤمنینش نگفت. در مقابلش اومد چشت به اجازت، رو بروش، گفت کیف انت یا هشام؟ ای هشام، گفت چه حال داری؟ احوال پرسیش کرد. دیگه هشام خون در سرش زد. یک پادشاه سیاستمدار در شام زندگی میکردن، درباریا می اومدن پاهاشون بوسه میکردن، حتی تا همه حد حرمت و عزت اعتبارشو بلند بود. کسی جرأت نمیکرد یک سخن پست بلند گوید. یک باره یک شخص بیاید به اجازت کفشو را کشیده و در مقابل درو برو بشینه و بگه کیف انت یا هشام؟ ای هشام چه خیلی سوزی؟ گفت این مرده که سرش ببره قتلش کنه. گفتن یا امیر المؤمنین تو در حرم اللهی، در حرم رسول الله صلی الله علیه و سلم، اینجا بطر دمشق نیست، در اینجا شپش کشته نمیشود، در حال احرام حیوانات اینجا را کشته نمیشود. و این مرده که از بزرگای تابعین است،
هزارها و صدها هزار مخلص هواخواه داره، تیره کشته نمیتونی در اینجا. گفت یا طاووس ما حملک علی ما صنعت، ای طاووس چی دردت رسید؟ چرا تو اینقدر بی‌ادبی کردی؟ این کارا چرا کردی؟ طاووس گفت ما صنعتو، چی بی‌ادبی کردم؟ گفت چیکار کردم؟ من ندیدم یکم بی‌ادبی در کارم. گفت خلعت نعلیک بحاشیة بساطی ولم تسلم علی بیا امیر المؤمنین و جلست بإیذائی بغیر اذنی ولم تکنینی و قلت کیف انت یا هشام. مردگو وزیده بی‌ادبی زیاد میشه و کفشات در پیشم کشیدی، نمیبینی که مردم همه موضوعش و قطیان و یا امیر المؤمنین هم نگفتی، به اجازه در مقابلم شیشتی. در بعض روایات اومده است گفته است دستما بوسه نکردی، مردم پاهم چک میکنن. با کنیه نام نگرفتی، نام گواره ما جمونده بوده که یا هشام میگوی، کنیه قطعی نام نگرفتی. حضرت طاووس سر ده زانو ششته بود. گفت اما خلع نعل بحاشیة بساطک فإني أخلعها كل يوم 5 مرات بين يدي رب العزة تبارك وتعالى ولا يعاتبني ولا يغضب علي. یا هشام گفت در پیشت کفش مکشیدم تلخت کفید، الحمدلله من مسلمانم، در یه روز 5 بار طهارت میکنم، این پاهم تازه و آزاده. ای روی بعضی درباری های تر پاهای من تازه تر خوشتره. من هر روز در حضور پروردگار رب العزه که خالق منت است 5 بار این کفش ها را میکشم. بار حضرت خداوندی عتابم نکرد، بار بر من غضب نکرده است، حتی که حس میکنم که خداوند از همین عمل من را خوش میآید. ترا غضبت کرد؟ کجای بی‌ادبی است؟ و اما قولک لم تسلم علی بامیر المؤمنین فلیس کل المؤمنون راضیا بامرتک فخشیت ان اکون کاذبا. گفت این دعوای داره که چرا به من یا امیر المؤمنین نگفتی، زیرا که بسیاری از مسلمان ها به امیریت راضی نیستن، تا همین پادشاهی را به غصب گرفتگی. از همین خاطر از خدا ترسیدم که ترا امیر المؤمنین بگم، زیرا همه مؤمنون به امیریت راضی نیستن، دروغگو بشیدم. غیرت بینه سبحان الله. یک سخن در پیش پادشاهی میگفتن که ایدو که شمشیرش خون میشه کی. و اما قولک لم تکنینی فإن الله عز وجل سمى انبیاءه فقال یا عیسی یا یحیی محمد صلی الله علیه و علیهم الصلاة والسلام و کنا اعداءه فقال تبت یدا ابی لهب و تب. گفت مرا تلخ پیچینگ زده استی که چرا مرا با کنیه نام نگرفتی و هشام گفتی؟ خداوند پیغمبرای نازنین و مهربانش به نام خوانده قرآن، یا یحیی گفت، یا داوود گفت، محمد صلی الله علیه و سلم گفت. دشمناش با کنیه خونده است. تبت یدا ابی لهب و تب. او ابو لهب کنیه اما که پیغمبر صلی الله علیه و سلم بود و ایلا نام این کثافت عبدالعزا هست. خداوند با کنیه نامش آورده است. ما تقلیدی با کتاب خدا کردیم، ترا با کنیه نگفتیم، با نامت خوندیم. و اما قولک جلست بإیذائی فإني سمعت علی ابن ابی طالب رضی الله عنه قال اذا اردت ان تنظر الى رجل من اهل النار فانظر الى رجل جالس و حوله قوم قائم. این سخنت که دعوا داری که تو چرا به اجازت اومدی در مقابلم ششتی،
با اون خاطر کردم که از زبان حضرت علی رضی الله عنه به دو گوش خودم شنیدم که گفت اگر در همه دنیا میخواهی دوزخی را ببینی، شخصی را نظر کن که خودش نشسته باشه و مردم در اطرافش راست ایستاده دست پیشی بر. اومدم در تو صفت سیمتی اهل دوزخ دیدم که همه مردم در طور سر چخت ایستادیم، فقط تو شیشتگی. از همین خاطر مشایعت کردم در پهلو چشتم که تو از همون دوزخی ها نباشی. وقتی این سخنو را گفت، هشام ابن عبدالملک در حیاتش خیلی گپ حق نشنیده بود، هوش سرش کند، چه گم کرد. گفت یا شیخ عزنی، ای شیخ گفت نصیحتم کن، نصیحتم کن. حضرت طاووس گفت سمعت علی ابن ابی طالب، حضرت علی ابن ابی طالب خانواده بنی امیه دشمن میدونستند. در حضور اونا نام علی را هر کس جرأت نمیکرد بگیره، با استثنای حضرت عمر ابن عبدالعزیز عمر ثانی، دیگرها حتی تا به توان شنیدن نام حضرت علی را نداشتند. ای جوان مرد ببینه با حضرت علی که تعلیم گرفته است در نزدش مثال ها آورده است. گفت از زبان شکربار حضرت علی ابن ابی طالب به دو گوش خود شنیدم که گفت این فی النار حیات والاقارب و عقارب کالبغال تلدغ کل امیر لم یعدل فی رعیته. حضرت علی گفت در دوزخ مارها و کژدمها هستند که مثل خچیر و مثل شتر و امیرایی را که عدل نمیکنند در زمان امارت، چون همه را تا روز قیامت دائم نشسته میستند و بعد قیامت هم همینطور ادامه مییابد. بعد خیس برمد برفت. هشام نگاه میکرد، گفت این چی کس است، این چی رفتار است، این چی کردار است. یکی از دانشمنداش، یکی از وزراش گفت یا هشام این محتاج پولیت نیست، محتاج همون مبلغایی که به درباریات میتی نیست. این پروای جان خچم نداره، میدونه که اگر کشتش هم شهید میشوه. صحابه پیغمبر صلی الله علیه و سلم انا میگم خصلت رفتار داشتن. ببینید شخصی که به خاطر خدا اگر سخن میگه و گپ میزنه، زیان و ضرر به اون نمیرسه. افسوس صد افسوس، اینقدر ترس و اینقدر ترس و چکشیدگی. حضرت خالد ابن ولید سیف الله در بستر مرگ بود، لحظه های سکرات مرگ شای گریست. ای کاش گفتم بی غیرت ها، ترسوها، نوجوان مردا می آمدن مرا می دیدن. در بدن یگان سانتیمتر به زخم شمشیر تیر نیست، اما در بستر، در خانه، در گرد اطرافم زنها ایستادگی جان داده استم. در میدان نه، در بالای بستر. این برای همون ترسوها را درس عبرت میشید که اجل از جانب خدا مقدره. این اجل نه به جنگت کار داره و نه به حالتی بهبودی و در خانه بدنت. ای کاش که ترسوها میدیدن حالا که در بدن یک جای خالی نیسته، به اجل خودم در بالای بستر مرده استم. پس اگر تمام مردم عالم همه اتحاد کنند، یک جای شوند که به یک بنده خدا ضرر برسانند، فقط همون مقدار ضرر رسانده میتونند که در نامه اعمال او بنده ثبت شده است، از این زیادتر ضرر رسانده نمیتونند. و در آخر حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت رفعت الاقلام و جفت الصحف. دیگه قلمی که تقدیرها را می نوشت برداشته شده است. یعنی تقدیر مطلق کسی عوض نمیکنه. تقدیر مطلق به همون شکلی که خدای تعالی ثبتش کرده است همیشگی است. از همین خاطر بسیار ترس هروز کردن در کار نیست. اگر فلان کار کنم فلان میشه، سبحان الله، تو کار بک پروا نکن، او فلان میشوش خدا خودش میدونه. اگر در تقدیرت باشه میشوه، نباشه نمیشوه. حضرت شیخ عطار یک قصه آورده است در اسرارنامش. به غزالی مگر گفتند جمع که ملحد خواهدت کشتن چه شمعه. حضرت امام غزالی را
نو یک قصه را از احیاء العلوم براتون آوردم. امام غزالی یک عالم بسیار بزرگ است، بسیار معتبر است، بسیار معروف و مشهور است. این شخص عرب و عجم میشناسند، این شخص مسلمان ها و غیر مسلمان ها میشناسند، محترم است. حتی من یک جای خوندم اصلا همین یهودی ها کتابای اهل اسلام کم ترجمه میکنن، اما کتاب احیاء العلوم غزالی را ترجمه کردن به زبان عبرانی برای عبرت. غزالی شخصی است که در عصر زمان خودش هیچ جوان مرد باقی نمون که با غزالی امکان بحث مباحثه کردن داشته باشد. نه از یگان مذهب، ما حنفی مذهبیم، ما مذهب خودمون دوست می‌داریم، اما در زمان امام غزالی همون عصر یک عصری بود که در مذهب امام شافعی علمای بی‌نهایت بزرگ و قوی پا به عرصه هستی گذاشته بودند. امام الحرمین جوینی، غزالی و غیره و هکذا یا بسیار علمای با قوت در عصر زمان شد. حتی نظام الملک وزیر یک چند بار بحث مباحثه می‌دوزد بین علمای چهار مذهب اهل سنت و الجماعه، غزالی هم را مغلوب میکنه. همین مذهب در همین عصرهای زمان حیات غزالی و کمی پیشتر از او به حد قوی شده بود که همین سلطان محمود غزنوی، یک عالم اسلامی هم هست، سلطان محمود غزنوی بر زمینی که پادشاه بود، وقتی که مباحثه بین علما را مشاهده میکنه و چی میگه، شاید در تاریخ یگانه حنفی مذهب باشه که به مذهب دیگر گذشته است. سلطان محمود غزنوی مذهب امام شافعی را اختیار کرد. ما در تاریخ بسیار میبینیم که شافعی مذهبای بزرگ حنفی مذهب شدیان، اما همه سلطان محمود غزنوی استثناء است بین حنفی مذهبو، همه مذهب شافعی را قبول کرد. و همین غزالی هم در مذهب امام شافعی یکی از مجتهدا بود، بسیار شخصی بزرگ بود، خادم اسلام است. اولین مکتب عالی اسلامی، اولین مدرسه در اسلام مدرسه نظامیه است که با کوشش سعی تلاش نظام الملک وزیر در شهر بغداد تأسیس داده شده بود و اولین مدیر همین مدرسه معروف و مشهور امام غزالی است. وقتی که در زمان نظام الملک وزیر، یعنی در آخر خلافت سلجوقی ها، یک عده از باطینی ها، مردم باطینی از جمله همین اسماعیلی ها و امثال اینها بر ضد دولت خروج کردن و قیام کردن، بعضی از بزرگان را کشتن، از جمله نظام الملک وزیر را شهید کردن، خیلی شخصا را به هلاکت رساندن. همین وقت تهدید به جان امام غزالی هم شد. امام غزالی یگان شیعه را گپزنی نمیموند، همه را مغلوب کرده بود. یگان متکلم در نزد امام غزالی بحث کردن نمیتونست. اگر چقرتر برویم، امام غزالی شخصی است که کمری فلسفه را شکسته است. فلسفه مشهور شاگردا و پیروای ابن سینا بسیار بودن. زمانی که غزالی خروج کرد دیگه یگان فیلسوف گپزنی نموند، مغلوب شو کرد. و وقتی که به قصد کشتن امام غزالی افتیدن، امام غزالی در ترس تهلکه غلطید، چند مدت خانه نشین شد. این جان سبیل بسیار شیرینه. همین را شیخ عطار قصه میکند. به غزالی مگر گفتند جمعه که ملحد خواهدت کشتن چه شمعه. گفتن همین ملاحده قصد کشتن تلا دارند. بترسیده درون خانه بنشست که تا خود روزگارم چون دهد دست. دیگه ای ترسی جانم میگد خانه نشین شد. چه در خانه نشستن گشت بسیار، دلش بگرفت از خانه به یک بار. چنده خانه میشینی آخی؟ یک عالم نازنینه که هزارها شاگرد داشت، تربیه کردگی تربیه میکرد، هزارها آدم به او مراجعت میکردن، یک مرجع بود. بیزار شد از خانه نشستن. یک شوریده بودی زی کوشهد که کوشهدیش خواندن دیدران احد. کسی نزدیک کوشهدی فرستاد که ای در علم حق داننده استاد. زبیم ملحد در خانه ماندم، اگر عاقل بدم دیوانه ماندم. یک دوستی خدا بود است، یکی از اولیاء الله در کوشهد نام موضع
در خراسان زندگی میکرده است. وقتی که در خانه ششتن در جانش زد امام غزالی را، با یک آدم فرستاد نزد همون کوشهدی که حضرت آخی چند خونه میشینم، یک همین ملاحده قصد کشتن ما دارن، دیگه خانه نشین شدم، بعد دیوانگی نزدیک رسیدم. چی فرمایی مرا تا آن کنم من، مگر این درد را درمان کنم من؟ حضرت چی فرمایش داری چیکار کنم؟ از آن پیغام کوشهدی برآشفت. بعد آن پیغام آرنده چنین گفت، امام خواجه را گو ای زیره دور، که حق را تو نه دمسازی نه دستور. وقتی که پیغام امام غزالی را آوردن نزد این دوست خدا رسوندن، چنان غضبش کرد که به همون پیغام آورنده گفت که وقتی که رفتی به امام مسلمان و به این خواجه غزالی بگو که آخی ای رهی حقیقت تو دور غلطیدی، ای مردک خوب، تو نه انیس و منیسی پروردگاری نه وزیری خدا، نه خدا از تو مصلحت میپرسه. چه حق میکرد در اول پدیدت، نپرسید از تو چون می آفریدت. وقتی خدای بزرگ ترا خلقت کرد، ای تو پرسید که من ترا غزالی کنم یا سگت کنم یا خرت کنم یا یگان مشرکت کنم؟ نپرسیدت. از پدر و مادر مسلمان تولدت کرد، هدایتت کرد، محبتی علم و موزی را در دلت انداخت که امروز مشهور جهان شدی. چه حق میکرد در اول پدیدت، نپرسید از تو چون می آفریدت. با آخر هم نپرسد از تو هیچی، تو خوش می باش حالی چند پیچی. انمو وقتی کشتنی چید نمیپرسد ایت که ای غزالی در پیش زن فرزند جان تا میگیرم، یا که به دستی ملاحده میکشم شهیدت میکنم، یا ایا که جر میشه میای سرکلپو میزنی میمری. خدا از تو سوال نمیکنه، ترا نمیپرسه، به تو مصلحت نمیکنه. لکل امت اجل اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون. چه غزالی شنید این شیوه پیغام، دلش خشکشت بیرنج است از دام. وقتی به امام غزالی رسید سبحان الله، چنان تحولات در غزالی ایجاد کرد که غزالی یک عالم عادی بود، امروز غزالی شده است دیگه. تمام مردم میشناسندش. خدمتی در اسلام کرده است، خدمت‌های الحمدلله بزرگ هم کرده است. کتاب غزالی را دیدیم به زبان روسی ترجمه کردیم، احیا و علوم. همین قدر وقتم خوشید. ان شاء الله اگر این کتاب در میان مردم غیر مسلمان منتشر شود، اون مردم کتابخوانی را دوست می‌دارن، اگه ما و شما تنبل نیستن. دیده در همون مترو هم میرود در دستش کتاب است، در اتوبوس هم میرود در دستش کتاب است. رنگ ما خوبش نمیبره وقتی کتاب گرفت. یک تحولات میکنن، یک انقلاب میکنن کتابای غزالی. من یقین میدونم در میان غیر مسلمان ها یک انقلاب میکنه. خوشا به حال کسی که کتابای غزالی را به روسی ترجمه کرد. یکی از سبب‌های آن که الحمدلله امروز در میان برادرای روسیه و دیگر مسلمان زیاد شده است، همین تأثیر سخن همین بزرگوار و غزالی شد. رفعت الاقلام و جفت الصحف. حضرت گفت قلم‌ها دیگه برداشته شدن، قلم تقدیر را ثبت کرد نوشت. جفت الصحف، صحیفه‌ها خشک شدن. و قلم‌هایی که نوشتگی بود همش دیگه خشک شد، جای خشک گرفت. این حدیث بود، حدیث حسن لنفسه. اکنون انشاءالله درباره حدیث حسن لغیره یک کمی صحبت میکنیم. حدیث حسن لغیره چی نوع حدیث است؟ علمای علم مصطلح الحدیث تعریف براش دادن. هو الحديث الذي ارتفع من الضعف الى رتبة الحسن بسبب تأييد غيره إياه. یعنی که حدیث حسن لغیره حدیثی هست که از درجه ضعف، از ضعیفی، به سبب کمک تأیید حدیث دیگر که حدیث حسن یا صحیح است به رتبه حسن برآمد. یعنی که حدیث ضعیفی که به سبب یک حدیث قوی ای گوشاش برداشته و در رتبه حسن گذاشته شد، زینش بالا شد، حدیث محتج بهی شد. خودی حدیث ضعیف است، اما همون متن
در حدیث های صحیح روایت شده است که همین حدیث ضعیف برداشتن گرفتن. اگه این دیگه صحیحی کردن نمیشه، ضعیف است. اگر حسن میشید که صحیحش میکردن، نه که ضعیف که هست یک زینه بولوش کردن حسنش کردن و محتج بهی شد. مثال میاریم. امام ترمذی در جامع السنن خود، چرا اینقدر از امام ترمذی صحبت میکنیم؟ کتاب جامع السنن امام ترمذی برای شخصایی که تعلیم میگیرن بهترین کتاب است، بهترین. حتی محمد تقی عثمانی میگوید که برای شخصایی که نو به علم حدیث، با آموختن علم حدیث مشغول بشوند، از میان کتاب صحاح سیته بهترینش جامع السنن ترمذی است. هر حدیث ابو حکم شما میگه خودش این حدیث چه حدیثه، فلان راوی چه خیلی. بعضا میگه که از امام بخاری سوال کردم در مسئله همین حدیث، اینایی خیلی گفت. گپی بزرگا را میگه، گپی فقها را حتی میارد. فلان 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 فقها به همین قول عمل کردن، فلان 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 فقها به قول دیگر عمل کردن. اختلافاتی که در مذاهب هست وابسته به همین احادیث همش میاره. هم حدیثی رفع یدین میآید، هم حدیثی ترک رفع یدین، هم حدیثی جهری آمین میآید، هم حدیثی پس گفتن آمین. همش پای در پای میآیند. از همین خاطر از جامع السنن ترمذی بیشتر براتون مثال آورده است. ترمذی روایت میکند حدثنا ابراهیم قال حدثنا اسماعیل عن يحيى بن سلمة بن كهيل عن ابي الزعراء عن ابن مسعود انه قال. روایت ببینید. ابراهیم میگه به من روایت کرد. ابراهیم از اسماعیل روایت آورده است. اسماعیل از یحیی ابن سلمه، یحیی ابن سلمه از پدرش از سلمه ابن کهیل، سلمه ابن کهیل از ابی زعرا و ابو زعرا از حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه. در میان راویایی که آوردم یک نفرش ضعیف است به اتفاق محدثین. اتفاق محدثین قد ضعیف است. یحیی ابن سلمه ابن کهیل همین شخص ضعیف است. از همین خاطر حدیثی را که یحیی ابن سلمه ابن کهیل روایت میکنه او از درجه ضعف بالا برآمده نمیتونه، حدیث ضعیف کرده است. خب اکنون متن حدیث میگیم. حضرت گفت، عبدالله ابن مسعود یعنی از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم روایت کرد که حضرت فرمود اقتدوا بالذین من بعدی ابی بکر و عمر واهتدوا بهدی عمار و تمسکوا بعهد ابن مسعود. پیغمبر خدا گفت بعد من با ابوبکر صدیق و عمر فاروق اقتدا کنید. بعد من من بعد گفت است، بعد من به حضرت ابوبکر صدیق و به حضرت عمر فاروق اقتدا کنید. شیعه‌گراها گوش کنید. واهتدوا بهدی عمار، از پند نصیحت های عمار ابن یاسر استفاده ببره، سبب هدایت تو می شود. و تمسکوا بعهد ابن مسعود، و چنگ بزنه به احکامی که عبدالله ابن مسعود برای شما بیان میکند. عبدالله ابن مسعود فقیه امت اسلامی است. خب گفتم که حدیث ضعیف است. متاسفانه بعضی برادرها هم فقط میخونن جامع السنن ترمذی را، بعد دعوا میکنن این حدیث صحیح است. شخصا خدمت صدها سوال دادگیان. همون وقتایی که بحث و مباحثه ها میشید با این برادرای نزاعی و سلفی، صدها سوال میدادن که آخه داملات خیلی گفته این حدیث ضعیف است. کو در صورتی که حدیث های حسن و حدیث های صحیح به همین مضمون هستند. از حضرت عبدالله ابن مسعود نه، از حضرت حذیفه یمانی روایت شده است. حدیث هایی است که مثلا امام حاکم در مستدرک خود به شرط شیخین، به شرط بخاری و شرط مسلم روایتش کرده است، تصحیح کرده است و امام ذهبی موافقت میکنه با حاکم. امام احمد در مسندش روایت کرده است، طبرانی روایت کرده است در معجم کبیر. همه حدیثه، یعنی که
اسنادای قوی قطعی که روایت شده است. از اما خاطر اگر چند یحیی ابن سلمة ابن کهیل ضعیف است، اما متن آدمای قوی که روایت کردن، پس این حدیثی که ما براتون بیان کردیم از زینه ضعف به زینه حسن برآمد، یک رتبه بالا شد. اما از بس که به نفس خودش به قوه خودش حسن نیست، به سبب قوه دیگر حدیث ها حسن شده است. از همین خاطر میگویند حسن لغیره، یعنی حسن به سبب غیر شده است، به کمک غیر شده است. خوب اگه حدیث اندک شرح توضیح میتیم. اقتدوا بالذین من بعدی، حضرت رسول الله میگه بعد من با دو شخصی بزرگی که بعد من خلیفه میشوند اقتدا کنید، به ابی بکر و عمر، به حضرت ابو بکر صدیق و به حضرت عمر فاروق. برای کسایی که دلیل میپرسند، اینا مرحمت دلیل. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم خود تاکید داره بعد من به ابو بکر و به عمر اقتدا کنید. اقتدا کنید یعنی چی؟ یعنی پیروی کنید. پیروی کنید یعنی چی؟ یعنی او را خلیفه دین دنیای خود تعیین کنید. حضرت ابو بکر صدیق در باره فضایلش با شما زیاد گفتیم. ابو بکر صدیق فاضل ترین صحابی پیغمبر صلی الله علیه و سلم است، افضل امت محمدی است. حتی که اکثر محققان میگن که حضرت ابو بکر صدیق بعد پیغمبرها افضل مخلوقات خدا است. در تاریخ یگانه پیغمبری که از یگانه شخص، یگانه غیر پیغمبری که از قفاش پیغمبر اقتدا کرده است حضرت ابوبکر صدیق است. در تاریخ دیگه چنین شخصیت وجود نداره. در 13 نماز حضرت ابوبکر صدیق امامتی کرده است و رسول الله صلی الله علیه و سلم در بعضی از این نمازها اومده از پشت حضرت ابوبکر صدیق اقتدا کرده نماز خواند. این فضل است، این بزرگی است. حضرت ابوبکر صدیق شخصی است که خدای تعالی میگه به پیغمبرش که یاد داری که همراهی رفیقت در داخل غار بده، سیم شما شریک سیم شما الله بود. یعنی که دلالتاً در قرآن عظیم شان در چندین موضع ها خداوند متعال وصف ابوبکر صدیق کرده است. ابوبکر صدیق در وقت زنده بودنش رسول الله صلی الله علیه و سلم بشارت به جنت داده است. حضرت عبدالله ابن مسعود روایت میکند کنا عند النبی صلی الله علیه و سلم، باره میگوید نزد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم نشسته بودیم، فقال یطلع علیکم رجل من اهل الجنه، گوی مسلمانو حاضر است تو یک مرد یا یک جنتی است، از اهل جنت است. بشارت پیغمبر. فاطلع ابو بکر رضی الله عنه فسلم ثم جلس. امی زمان میگه حضرت ابوبکر صدیق پیدا شد، به مردم به حاضر و سلام عرض کرد و در نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم با ادبانه نشست. این شخص پیغمبر صلی الله علیه و سلم در وقت حیات بودنش گفت ابوبکر فی الجنه، ابوبکر جنتی است، در جنت است. امروز متاسفانه جوانای تاجیک ابوبکر صدیق نشنا میتن. همون تاجیکی که ابوبکر صدیق نشنا میته خداوند شیر مادرش براش حرام میگردونه که از پدر و مادر مسلمان تولد شده و امروز بدبخت صحابی بزرگ پیغمبر که جان و مالش فدای رسول الله صلی الله علیه و سلم کرده است مورد طعن قرار میته و مورد دشنام. امروز جوانای ما تماشا میکنن همون بعضی کانال هایی را که کانال های فاسده و مخصوص از برای اغوا و نزاع انداختن، مثل کانال اهل بیت، بعد ما را سوال میکنن راست میگن که فلان کار کرده است، راست میگن که عمر فلان کار کرده است یا ابوبکر. ای سرتمان ای کجا راست میگه؟ آخه اون ملعون اگر راست میگفت اینقدر فتنه میکرد؟ او که راست میگفت برای او را پول جدا میکردن، کانالش میدادن. او دولت ها برای همون فتنه و جنگ انداختن بردیانش در کالیفرنیا لعنتی را شدوندیان یک هزاره بدگهره تا اینکه طعنه و ملامت کنه، تا اینکه بین مسلمان ها جنگ و نزاع اندازه. از برای خدا من بارها تاکید کردم، باز به شما میگم همین کانال هایی که بین مسلمان ها فتنه می اندازن تماشا نکنید. شما او قدر
علمی کافی ندارید، شما زیربینات و مستحکم نیستید، خوف آن است که به یک وزش بود عقیدتون دیگه میکنید، بعد دیگه پشیمانی سود ندارد. حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت میکند بار پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود من انفق زوجین من شیء من الاشیاء فی سبیل الله دعی من ابواب الجنه یا عبدالله هذا خیر. هر کسی که در راه خدا دو عمل مرتکب می شود، دو عمل انجام می دهد، فردا روز قیامت از بالای درهای جنت دروازه‌بان ها صداشون میکنن که بنده خدا ایجا بیا، از این ره بیا آزاده و خوشروحک پیشوازت بگیریم. فمن کان من اهل الصلاح دعی من باب الصلاح. هر کسی اهل نماز است، نماز دوست می‌دارد، از دروازه صلات صداش میکنن که بیا، در این نمازخانه همیت است. و من کان من اهل الجهاد دعی من باب الجهاد. هر کسی اهل جهاد است از در جهاد دعوت می شود. و من کان من اهل الصدقه دعی من باب الصدقه. هر کسی که اهل زکات است از دروازه زکات صداش میکنن. و من کان من اهل الصیام دعی من باب الریان. هر کسی که اهل روزه است از دروازه‌ای که با نام ریان معروف است صداش میکنن که یا عبدالله هذا خیر، بیا اینجا بهتر است، این ره خوبتره برای تو. همه وقت ابوبکر صدیق رضی الله عنه میگه شیشته بود پیش پیغمبر، گفت یا رسول الله هل یدعا لکل منها احد؟ ای پیغمبر خدا، گفت آیا میشه که یک بار از همه هفت از همه 8 در جنت یک شخص فیراد کنن، 8 دروازه‌بان صدا کنن که ای بردکی خوب بیا به در ما بدروی بهتر است. همه خیلی آدم در دنیا وجود داره. حضرت گفت نعم و ارجو ان تکون منهم یا ابابکر. بله گفت من امید دارم، من گمان دارم که یکی از همون شخصایی که از 8 در جنت او را صدا میکنن تو هستی ای ابوبکر. این است مرتبه و منزلت صدیق اکبر. در باره حضرت ابوبکر سخن زیاد گفتیم، حجت نیست. و اقتدا کنید بعد من به حضرت عمر میگوید. امروز در اطراف نام عمر اینقدر هنگامه ایجاد کرده سیان اهل تشیع. چرا؟ زیرا عمر کمری زردشتی ها را شکست، زیرا عمر دولت زردشتی ها را پراکنده کرد، زیرا به شرافت ضرب عمر بود که اسلام به این مملکت ها نفوذ کرد. زیرا عمر یک جوانمرد شایسته مسلمان است، اسلامی است، افتخار مسلمان ها است. در گرد نام حضرت عمر هنگامه میکنن. حدیث متفق علیه است، بخاری و مسلم روایت کردند که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت لقد کان فی ما قبلکم من الامم محدثون. در امت، در ملت هایی که پیش از شما زندگی میکردن محدث ها بودن. محدث کی را میگویند؟ یعنی ملهمون، کسایی که خدای تعالی الهامشون میده، با الهام خداوندی کار انجام میدن. فَإِنْ يَكُنْ فِي أُمَّتِ أَحَدٌ فَإِنَّهُ عمر. حضرت گفت اگر در امت من یک نفر از همون محدثا باشه حضرت عمر است. اگه در این امت بسیار است غرض از سخن پیغمبر، اما حتی اگر یک نفر اگر میشد حضرت عمر میشد. حتی در یک روایت اومده است، این روایت البته ضعیف است اما در قطار این روایت ها انشاءالله قوت میگیره که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت لو کان بعدی نبیا لکان عمر. من آخران پیغمبر هستم، بعد من دیگه پیغمبری ختم شده است، اما اگر بالفرض بعد من خداوند پیغمبری دیگر مبعوث میکرد عمر میشد. همین شخصی بزرگ به این مرتبه و منزلت امروز طعنه میزنن و ملامت میکنن. زبانتون از طعن از سخنهای ناشایسته و
از ملامت کردن چی جای حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق؟ نسبت تمام اصحاب بزرگ پیغمبر صلی الله علیه و سلم. برادر عزیز نگاه دارید، در همین صورت ان شاء الله ما از امت ملت منجیه نجات یابنده که خدای بزرگ و پیامبر محبوبش محمد صلی الله علیه و سلم بشارت داده است، از زمره اونها خواهیم بود. متاسفانه وقت تمام شد. ان شاء الله هفته آینده از همین جایی که رشته را قطع کردیم با صحبت دوام خواهیم داد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. در حق بعضی برادران دعا میکنیم. برادر مصطفی جان از همون روسیه هم استاده، فراموش نمیکنه ما را. خداوند در جان و مال و